vous participez au forum. شما شرکت میکنید در یه فوروم، یعنی یه فوروم یا محل تبادل نظر de www.sitemag.com تو این آدرس et vous envoyez یعنی ارسال کردن votre témoignage یعنی نظرتون رو میگین. تستیمونی تو انگلیسی هم تو سایت ها هست میگن تستیمونیتون رو بگین، یعنی نظرتون رو بگین. participez à notre forum شرکت کنید در فروم ما. répondez à notre question به سوال ما جواب بدید. avez-vous آیا داریم un endroit préféré آیا یک مکان مورد علاقه dans votre ville تو شهرتون یه جایی هستش که مورد علاقتون باشه، فیوریتتون باشه. écrivez بنویسین et envoyez votre témoignage بنویسین و ارسال کنید نظرتون رو. indiquez یعنی نشون بدین quel endroit vous préférez کدوم مکان رو شما ترجیح میدین یا دوست دارین. او یعنی کجا il se trouve قرار داره. expliquer یعنی توضیح بدین pourquoi vous l'aimez برای چی اونجا رو دوست دارین. خب nommer des lieux dans la ville اسمگذاری یا نامیدن مکانها dans la ville توی شهر. classer les lieux suivants مکانهای زیر رو کلاسه یعنی دسته بندی کنید، کلاسه بندی کنید، طبقه بندی کنید. en trois catégories در 3 تا دسته. culture یعنی culture یعنی فرهنگ. alimentation یعنی غذا. autre یعنی دیگر، سایر، بقیه چیزا، سایر دسته بندی ها. حالا این کلمات رو بخونیم ببینیم که کدوم از این دسته بندی ها قرار میگیره. ممکنه کلمات جدید باشه، کلمات جدید رو هم با هم دیگه یاد بگیریم. la pâtisserie یعنی شیرینی فروشی. پس میره تو دسته alimentation قرار میگیره. alimentation غذا، مواد غذایی. le cinéma تو culture، تو کلتور یا معنی فرهنگ قرار میگیره. les halles معنی سالن هستش، سالن اجتماعات و اینجور چیزا میگن ال. اینا هم میتونه هم تو بسته کلتور قرار بگیره، هم اوتر سایر هم قرار بگیره. لو تئاتر تو بسته کلتور. لو رستوران تو دسته الیمانتاسیون. لو موزه تو فارسی هم میگیم موزه، اون کلمه فرانسه است، توی کالچر، توی کلتور یا فرهنگ. موزه. لو کافه یعنی کافه، توی الیمانتاسیون هستش. لا بانک تو دسته اوتر هستش. لو مارشه یعنی بازار، تو اوتر قرار بگیره. لوبیتال اوتر سایر. لو سوپرمارشه یعنی سوپرمارکت، تو الیمانتاسیون میتونه قرار بگیره، توی اوتر هم همینطور. لکول یعنی مدرسه. لکول میدونه هم به فرهنگ ربط داره کنه هم اوتر. آقا معنیشو بدیم، حالا دسته‌بندیش خیلی مهم نیست. لا میری یعنی شهرداری، اونم توی کلتور هستش، توی فرهنگ شهرداری. لا میری شهرداری که مؤنث هم هستش، نگاه کنید از لا استفاده کردیم. خب قراره که شما یه نقشه پاریس رو نشون بدم. observez le plan یعنی نقشه de Paris ci-dessous که بالاست. dites si vous voyez ببینید کدوم از اینا رو میبینید. un musée یه موزه. une cathédrale یعنی کلیسای اعظم. un jardin یعنی باغ. un cimetière یعنی قبرستان. un monument en forme d'arc یه اثری، یه به اصطلاح بنایی en forme به شکل arc، به شکل یک کمان. un bois معنی چوب هستش، اینجا معنی جنگله. این بازیلیک هم یه نوع کلیسا هستش. des tours
تور یعنی برج ها. پارک یه پارک. این پخت هم یعنی در یا دروازه. خب ببینید این نقشه شهر پاریسه و جای دیدنیه که به اصطلاح جزء اصل کاریای اون شهر پاریس که باید ببینین اینجا هست. ارک دو تریومف یعنی طاق نصرت که ما میگیم، این یک از جاهای دیدنی اونجاست. موزه دی لوور یعنی موزه لوور. تور ایفل یعنی برج ایفل. اینجا یه ژردن هست، ژردن یعنی باغ. کاتدرال یک کلیسای اعظم هستش. پخت هم یعنی دروازه. اینجا سیمتیق هستش. سیمتیق یعنی قبرستان. سیمتیق دو پرلشز. پرلشز اینجا همون جاییه که مرحوم صادق هدایت هم اینجا دفنه، توی قبرستان پرلشز توی پاریس هست. یک از جاهای دیدنی شهر پاریس تو فرانسه است. خب ببینید ایدانتیفیه یعنی شناسایی بکنید. سلیه این جاها رو الد یعنی به کمک د لژاند یعنی راهنما. کام دان لگزامپل درست مثل این مثال. ایلیا اون کاتدرال، گفتم ایلیا یعنی وجود داره، یک کاتدرال کلیسای اعظم وجود داره. سلا کاتدرال نوتردام دو پاری. بقیه چیزایی که بهتون گفتم موزه‌ای که وجود داره مثل موزه لوور، کاتدرال نوتردام همون نوتردام که میگیم. ژردنی که اونجا بوده، سیمتیق که بهتون گفتم یعنی قبرستان که پرلشز هستش. هم مونومان آن فرم دارک، یک بنایی که به شکل یک کمان هستش، به شکل یک تاق هستش، همون تاق نصرت یا ارک دو تریومف هستش. بوا یه جنگله. بازیلیک هم یه نوع به اصطلاح کلیسا هستش. ده تور همون تور مثل برج ها، مثل برج ایفل. یه پارک هست و چند تا هم دروازه که بهتون نشون دادم که مثلا یه دروازه اینجاست، یه دونه پخت اینجا داریم، یه پخت دیگه هم اینجا، پخت دو لا شاپل. خب اینم بازیلیکمون هستش، این موزمون هستش، این هم ژردن دو لوکزامبورگ که لوکزامبورگ به اصطلاح باغ یا اون مثلا بوستان یا پارک لوکزامبورگ هستش. لوکالیزه پیدا کردن مکان هستش. الیس کامانت یعنی یادداشت نوشته، مثلا یه کامنت گذاشته یا مثلا توضیح نوشته. سه فوتو دو واکانس، عکسای تعطیلاتشو. کمپلته کامل کنید. ل کومانتر این توضیحات رو avec l'expression correcte با عبارت درست. observer les dessins این مثلا عکس‌ها، این مثلا نقاشی‌ها رو نگاه کنید. choisissez یعنی انتخاب کنید. dans la liste suivante تو لیست زیر یکی رو انتخاب بکنید. en face de روبروی، à côté de کنار، devant یعنی جلوش، sur یعنی بالای و sous هم یعنی زیره. خب نگاه کنیم ببینیم که هر کدوم از این عکس‌ها کجا گرفته شده. ببینید لاتور ایفل یعنی برج ایفل کجا هستن؟ سو هم میتونه باشه یعنی زیر برج ایفل، سو میتونه باشه. دوان هم هست، روبروش هم هست، جلوش. بیچیه پیکنیک لوپون نوف. لوپون یعنی پل، پون نه تو دماغی و تی که خونده نمیشه. نف پیکنیک هم پیکنیک بهشون میگیم، مثلا پیکنیک تو فارسی میگیم. روی چی میشه؟ میشه سور، این میشه سور، روی پل نف. بتی هست کجا؟ لا ژوکوند همین تابلوی ژوکوند که لبخند ژوکوند هستش. او لوور تو موزه لوور کجا هستش؟ اکوته دو یعنی دقیقا کنارشه. بعدی میگه نوت خوا یعنی ما سه نفر. l'arc de triomphe این تاق نصرت یا arc de triomphe. ما سه تا کجا هستیم؟ دوان هستیم یعنی به اصطلاح یا آنفستا هم میتونه باشه و اینجا دوان هستش یعنی جلوش هستیم، دقیقا جلوش قرار داریم. لا پیرامید یعنی هرم، مثل اهرام مصر. دو لوور مثلا هرم لوور. خب
کجا قرار دارن؟ دقیقاً en face de. en face de دقیقاً روبروش قرار دارن. این devant هستش، این en face de. demander donner une explication. سوال کردن یا دادن توضیح، یعنی یا توضیح بخوایم یا توضیح بدیم. همونجوری قبلا گفتم. expliquer توضیح بدیم. pourquoi چرا. vous aimez un lieu چرا یک جایی رو دوست داریم. justifier یعنی توجیه کنید، دلیل بیارین. votre choix یعنی انتخابتون رو توجیه کنید. comme مثل dans l'exemple درست، مثل مثال. plusieurs combinaisons sont possibles. combinaison یعنی ترکیبات متعددی. plusieurs یعنی چند تا. sont هستن. possible ممکن هستن، یعنی ممکنه چند تا جواب درست باشه. مثلا میگیم j'aime le restaurant chez Marcel. من رستوران chez Marcel رو دوست دارم. parce que برای اینکه c'est très animé. animé یعنی خیلی روح داره، خیلی به اصطلاح زنده است. c'est très animé. این le restaurant بود. le musée مثلا j'aime le musée Louvre parce que برای اینکه چی؟ مثلا میتونیم بگیم که il y a des tableaux magnifiques برای اینکه تابلوهای خارق‌العاده‌ای توش هست. le magasin مغازه. le parc مثلا میتونیم بگیم من پارک سر کوچه‌مون رو دوست دارم. چرا؟ parce que c'est tranquille یعنی خیلی آرومه. la place یعنی میدون. خب دلایلش هم نگاه کنیم. il y a des statues très belles برای اینکه statue یعنی مجسمه، به اصطلاح این مجسمه‌ای که تراشیده شده. très belle مجسمه‌های خیلی قشنگی توش هست، وجود داره. c'est très animé گفتم یعنی روح داره و خیلی زنده است. l'ambiance est très agréable. l'ambiance یعنی محیطش، اتمسفرش. هستش très خیلی agréable یعنی به اصطلاح مطلوبه، دلنشینه، خوبه. il a une belle architecture داره یک معماری قشنگی داره. مثلا میخوام بگیم این به اصطلاح پلاس یا این موزه رو دوست داریم. parce qu'il a une belle architecture. c'est tranquille یعنی خیلی آرومه. c'est pas cher یعنی گرون، خیلی گرون نیست. مثلا j'aime le restaurant parce que ce n'est pas cher یعنی گرون. le décor est beau دکورش قشنگه. le décor هم جز کلماتی که تو فارسی استفاده میکنیم. beau یعنی قشنگه. ببینید این بل چون مؤنث بوده شده بل. بو همون بل هستش. بو برای مذکر، بل برای مؤنثه.